دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون، کانال بهار عسکری. و من بهار عسکری هستم و باعث افتخارم هست که در خدمتتون هستم. همونطور که بهتون قول داده بودم کلی آیتم جذاب پاییزی قراره بهتون آموزش بدم و این کدوهای خوشگل امروز آموزشش کامل در اختیارتون قرار خواهد گرفت. بهتون گفتم چطور سایزش رو تغییر بدید و به راحتی میتونید با تکرار 4 رنج این کدوی بسیار جذاب رو ببافید. 2 تا ایده بسیار جذاب هم بهتون دادم، پس آموزش رو حتما تا انتها ببینید. ازتون خواهش میکنم که این آموزش ها رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوب رسمی خودم بهار عسکری آکادمی دریافت بکنید، چون این آموزش ها فقط و فقط برای این کانال ضبط شده. همراهی شما برام بسیار ارزشمنده. اگر دوست داری آموزش های جذاب دیگه هم دریافت بکنی حتما این کانال رو سابسکرایب کن اگر سابسکرایب نداری. اگر هم سابسکرایب داری حتما پلیلیست رو چک کن، همه آموزش ها رو ببین و بباف. این بلوط هم که قبلا آموزشش رو براتون گذاشتم که میتونی یه ست خیلی جذاب پاییزی رو براتون ایجاد کنی. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. یادم رفت نخی که من برای بافت این کدوهای خوشگل استفاده کردم آلیز لانا گلد هست و شما میتونید با هر نخی که دلتون بخواد بافت بزنید. و همچنین قلاب شماره 4 رو برداشتم. برای بافت این کدو تقریبا انقدر از یک کلاف باقی مونده، ولی برای این کمتر نخ مصرف شد. کلا میتونید تو هر سایزی اینو ببافید و بهتون چند تا ایده پینترستی هم دادم که تا آخر آموزش رو ببینید. حالا بریم آموزش رو شروع کنیم چون که کامل اطلاعات رو بهتون دادم. برای استارت بافتمون باید زنجیره بزنیم. تعداد زنجیره ها به خودتون بستگی داره، نوع قلابتون، ضخامت نختون و اندازه کدویی که دلتون میخواد در نهایت داشته باشید. فقط اینکه زنجیره ها رو با عدد فرد میزنید، یه دونش رو رها میکنید و تعداد پایه هامون در طول باف باید زوج باشه. خب من میام و 29 تا زنجیره میزنم. این کدویی که درست کردم سایزش بزرگه، با این نخ و قلاب که معرفی کردم خدمتتون رو 39 تا زنجیره زدم و این یکی رو کمتر میخوام زنجیره بزنم، پس میام و 29 تا زنجیره میزنم. به این ترتیب بافت ما از تکرار 4 رج تشکیل میشه. پس شما رج 1 2 3 4 رو باید تکرار بکنیم. فقط اینکه رج 1 چون داریم روی زنجیره ها بافت میزنیم، تیکه بعدی باید تکرار رج 2 بشه. یعنی اینکه ببینید اینطوری براتون توضیح بدم راحت تر. ببینید ما 2 تا رج پای کوتاه داریم که توی لوپ های پشتی انجام میشه و 2 رجی داریم که این بافت مدل گندمی یا بابل استیچ یا هر چیزی که میخواین اسمشو بذارید رو اینجا تشکیل میده. این مدل به صورت کامل رو بهش میگن ویت استیچ یا گندمی. خب پس من میام اول این 2 تا رج پای کوتاه رو میبافم و بعد این 2 تا رج رو ایجاد میکنم و این دائم تکرار میشه. 2 تا رج پای کوتاه و این بافت گندمیمون، یا میتونیم بگیم هر کدومش یه دونه بافت حبابی یا هر چیزی داره. 2 تا رج پای کوتاه و به این صورت. خب من رج اول رو به این ترتیب بافت میزنم که زنجیره اول از طرف قلابم رو رها میکنم و زنجیره دوم میخوام بافت بزنم. نکته‌ای که مهم هست این هستش که ما توی این رج باید بافتمون رو توی این لوپ هایی که در پشت این زنجیره هست انجام بدیم. خب توی این قسمت به این صورت قلاب رو باید اینطوری وارد بکنیم که گندمی که اینجا داریم، ببینید اینجا داریم، کامل بمونه به همین صورت. خب من هر تعداد زنجیره فرد که زدم یه دونه ازش کم میشه، چون یه دونه رو رها میکنم و شروع میکنم. توی هر کدوم یه دونه پای کوتاه میبافم. ببینید قلاب وارد این لوپ میشه، زیر این لوپ وارد میشه به این صورت و پای کوتاه رو میبافم به این ترتیب. تا انتهای رنج باید این باف رو تکرار کنم. خب رج اول رو بافتم، حالا میریم وارد رج 2 میشیم. یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، این زنجیره رو رها میکنم و توی رج 2 باید این قسمت ببینید توی لوپ های پشتی قلابم رو وارد کنم. این گندمی هست، لوپ جلویی، لوپ پشتی، اینطوری قلاب رو وارد میکنم و یک رج توی لوپ های پشتی پای کوتاه میبافم.
پس تکرار این 4 رج به این صورت میشه که 2 تا رج پای کوتاه توی لوپ های پشتی بافته میشه و 2 رج هم پترن گندمیمون رو ایجاد میکنیم. خب اولین زنجیره رها و قلاب توی لوپ پشتی و شروع میکنم پای کوتاه بافتن. به این ترتیب من این بافتم رو انجام میدم و دقت کنید دوستان نازنینم که توی این رج ما باید تعداد پایه هامون به تعداد پایه های رج اول باشه. به این ترتیب من تا انتهای اینو ببافم. قبل از اینکه بریم آموزش رج 3 و 4 رو در اختیارتون قرار بدم، ازتون میخوام که حتما این کانال رو سابسکرایب کنید و ازتون میخوام که آموزش رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوب خودم بهار عسکری آکادمی دریافت بکنید. این آموزش ها هیچ جای دیگه منتشر نمیشه و اگر شما دیدید کسی جای این آموزش ها رو منتشر کرده بدونید که بدون اجازه من بوده. پس ازتون میخوام که حتما امانت دار باشید. ازتون سپاسگزارم. یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. توی این بافت 4 تا پایه اول و 4 تا پایه آخر باید توی لوپ های پشتیش بافت انجام بشه. خب و پایه کوتاه میبافیم. بقیه بافتمون این بافت هایی هستش که با بابل استیچ یا پایه های حبابی ایجاد میشه. خب این پایه رو، این زنجیره رو رها میکنم و توی پایه اول توی لوپ پشتی پایه کوتاه میبافم. توی لوپ پشتی پایه کوتاه 2 تا، پایه بعدی 3 تا و پایه بعدی 4 تا پایه کوتاه میبافم. خب پس 4 تا پایه اول رو پایه کوتاه بافتم. حالا باید بیام و ببینید ما این بابل استیچمون رو توی 2 تا پایه ایجاد میکنیم. پایه اول رو رها میکنیم توی پایه دوم اینجا. خب ببینید بچه ها، این پایه‌ای که رها میشه باید بعداً قلاب رو اینجا وارد کنیم. خب پس من این سوزن رو اینجا میذارم که شما ببینید من قلاب رو کجا وارد میکنم. خب این پایه رو رها میکنم و قلابم رو وارد پایه بعدی، ببینید اینجا وارد میکنم و یه پایه کوتاه میبافم و دقت کنید که توی قسمت هایی که بابل استیچ رو ایجاد میکنید قلاب زیر گندمی کامل میره، یعنی لوپ جلو و لوپ پشتی روی قلاب هست. خب این قسمت رو رعایت کنید. خب پایه کوتاه میبافم. حالا این پایه کوتاه که بافتم، حالا میام این پایه حبابی رو دقیقاً جایی که این سوزن وارد شده بود، یعنی زیر این گندمی که اینجاست باید ببافم. چی کار میکنم؟ نخ پشت قلاب و قلاب رو اینجا وارد میکنم. 3 تا لوپ روی قلاب دارم، مجدد نخ پشت قلاب، قلاب توی این پایه وارد میشه. 5 تا لوپ روی قلاب دارم، 4 تا لوپ رو این نخ رو از توی 4 تا لوپ در میارم. الان 2 تا لوپ دارم، این 2 تا رو با هم یکی میکنم و اولین پایه بافته شد. ببینید توی این فضا و توی این فضا پایه بافتم. اول توی این بافتم و بعد اومدم توی این فضا. خب این 2 تا رو بهش دیگه کاری ندارم. حالا 2 تا پایه دیگه داریم. توی پایه اول که الان چیزی نمی بافم، بعدم پایه حبابیمو می بافم و توی این پایه قلابمو زیر گندمی وارد میکنم، پایه کوتاهش رو می بافم به این صورت. خب و حالا میام زیر این پایه حبابی رو می بافم 2 مرتبه نخ پشت قلاب و از توی پایه نخ در میارم. 5 تا لوپ دارم، 4 تاشو نخ ازش رد میکنم و بعد این 2 تا رو با هم می بافم. پس این پایه و این پایه هم بافته شد. حالا میایم توی این 2 تا پایه، این پایه رها میشه و توی این پایه آخرین باری که توضیح میدم براتون خوب یاد بگیرید. ببینید اینجا قلابم وارد میکنم، اول پایه کوتاه میبافم، بعد نخ پشت قلاب زیر این پایه. ببینید اینجا قلاب رو وارد نکنید بین این پایه و این پایه که بافتید، باید توی این رج زیری یعنی در امتداد این قسمت باشه. خب اینجا قلاب رو وارد کنید و به این صورت پایه حبابیش رو ببافید. خب و بعد همینطور 2 تا باف میزنید تا برسید به این 4 تای آخر رو نمی بافید تا من بهتون بگم چطور باف بزنید. خب الان ببینید 2 تا و 2 تا. خب اینها رو باید ببافیم. یه دونه دیگه هم ببافم بدون زیاد توضیح دادن. به این ترتیب من تا اینجا بافتم و میزنم. خب من الان در انتهای رجم 4 تا پایه دارم، میام توی لوپ های پشتی این 4 تا پایه کوتاه میبافم.
1 2 3 و 4. رج سوم هم بافته شد. حالا یه دونه زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم. زنجیره رو رها میکنم و توی 4 تا پایه اول توی لوپ های پشتیشون پای کوتاه میبافم. ببینید 1 2 3 و 4. خب مجدد بافت بابل استیچ رو به همون شیوهی که بهتون آموزش دادم بافت میزنید. به چه صورت؟ ببینید بچه ها 2 تا پایه در نظر میگیریم. پایه اول که رهاش میکنیم اول، خب و بعد میایم توی پایه دوم قلاب رو وارد میکنیم، اینطوری نخ رو میگیریم و پای کوتاه میبافیم. نخ پشت قلاب، قلاب رو توی این فضا توی پایه رج قبل اینطوری بابل استیچ میبافیم. خب این پایه رها میشه و توی پایه بعدی پایه کوتاه و بعد توی این پایه میایین و بابل استیچ رو میبافید به این ترتیب. خب و بافتتون به این صورت حالت گندمی میشه. خب من این باف رو تا انتها انجام باید بدم. یه دونه پای رها، یه دونه پای کوتاه و ببینید بچه‌ها اگر براتون سخت بود دقت کنید به هیچ عنوان قلاب رو بین این پای حبابی که توی این رج بافتید و این پای کوتاه وارد نکنید. اینجا فضای رج جدیدتون هست. شما باید قلاب رو توی این رج قبلی وارد کنید. اگر براتون سخت مبتدی هستید میتونید مثل من یه دونه سوزن اینجا بذارید، خب و این شکلی قلاب رو وارد کنید و بافتتون رو بزنید، یا اینکه مارکر بذارید. خب مهم اینه که این شکلی بافته بشه. اگر شما بیا اینجا باف بزنید اصلا بافتتون کج و کوله میشه و خیلی زشت میشه. خب به این صورت. و دوستان نازنینم اگر دوست دارید تو گروه رفع اشکال عضو بشید، گروه رفع اشکال رایگان که برای دوستانی هست که آموزش های کانال یوتیوب من رو باف میزنن، در حال حاضر که توی پاییز 404 هستیم این گروه برقرار هست و 5 روز در هفته شما میتونید اونجا سوالاتتون رو مطرح کنید، عکس کاری خوشگلتون رو بر من بفرستید و من عکس کارهای زیبای شما رو هفته 2-3 مرتبه توی استوری هام میذارم و عزیزان با کارها و هنر زیبای شما هم آشنا میشن. اگر علاقه من هستید که توی گروه عضو بشید حتما پیج اینستاگرام من بهار عسگری آکادمی رو دنبال کنید، bahar.askari.academy و اونجا به هم پیام بدید تا لینک گروه رفع اشکال رو براتون ارسال بکنم و با کلی هنرمند دوست داشتنی آشناتون کنم. خب من اینجا ببینید یه دونه دیگه پایه ببافم به این صورت از این پایه ها و بعد آخر رج 4 رو هم که بهتون بگم شما به راحتی میتونید این باف رو تا هر چقدر دلتون بخواد انجام بدید و باف بذارید و همونطور که بهتون گفتم با این پترن میتونید کلاه هم ببافید. شما میتونید قسمت پایین کلاه رو حالت کشباف اگر دلتون بخواد باف بزنید، یا اینکه به همین شیوهی که آموزش دادم فقط قد این قسمت رو بلندتر بکنید. مثلا به جای 4 تا پایه که به صورت پای کوتاه میبافید 8 تا پای کوتاه ببافید یا 10 تا ببافید. این بستگی به سلیقه خودتون داره و ضخامت نختون که بخواید این قسمت کار رو چقدر پهن در نظر بگیرید که روی پیشونی بیفته و بعد میتونید کلاه خیلی خوشگل رو باف بزنید. من این توضیح بدم. الان تیکه اول بافت ما کامل انجام شده. خب این تیکه رو که باف زدید مجدد 1 2 3 4 باید تکرار بشه. فقط اینکه ما اینجا رج اولمون تو زنجیره بود، الان باید توی لوپ های پشتی پایه باف بزنیم. به چه صورت؟ ببینید زنجیره رو که زدید رها میکنید، حالا میایین توی لوپ پشتی تمام این پایه ها پایه کوتاه میبافید. ببینید به این ترتیب و تعداد پایه هاتون باید به اندازه تعداد پایه های رج 1 2 3 4 باشه. ببینید ما توی این بافت یه دونه از پایه هامون که پایه کوتاه بود گندمیش کوچیک‌تره و این بابل استیچمون یکم گندمیش بزرگتره به این صورت. خب و شما دونه دونه باید توی لوپ های پشتی اینها بافتتون رو انجام بدید. نخی من چرا؟ به
به این صورت یک رج توی لوپ پشتی تمام پایه ها بافت میزنید. بعد در انتهای رج زنجیره میزنید، کار رو برمیگردونید. رج بعد هم دقیقاً همین کار رو انجام میدید، توی لوپ پشتی تمام پایه ها پایه کوتاه میبافید. رج بعدی و رج بعدتر از اون رو پایه های حبابی میبافید و پترن گندمی رو تشکیل میدید. این از پترنی هست که در کل بافت شما تکرار میشه و به همین راحتی شما میتونید بافت زیبا رو داشته باشید. برای این قسمت ها یادتون نره که 4 تا از این طرف و 4 تا از این طرف از پایه ها توی لوپ پشتیش بافته میشه و بقیه گندمی. و در طول بافتتون تعداد پایه های گندمیتون باید توی هر بخش به تعداد پایه های گندمی رج های قبلی باشه. پس این رو در نظر بگیرید. من این رج ها رو میبافم تا برسم به اندازه‌ای که مد نظرم هست، که این اندازه به خودتون و سلیقه خودتون، اندازه کدویی که دوست دارید داشته باشید. حتی شما میتونید این کدوها رو توی 3 تا رنگ و 3 تا سایز نود باف بزنید. کدوی اول این قسمت چوبش رو وارد نکنید. خب کدوی اول دوم رو روی هم وصل کنید و کدوی سوم که بالاترین کدو هست رو یه دونه چوب دارچین یا اگر دوست دارید تیکه چوب وصل کنید و اینها 3 طبقه بشه. خیلی توی دیزاین ها خوشگل میشه. من تو پینترست دیدم، گفتم این ایده رو هم بهتون بدم. خب دوستان، من بافتو تا اینجا انجام دادم و 2 4 6 8 10 تا از این پترن ها ایجاد شده و سایز بخوام بهتون بدم 34 سانت قسمت طول کار شده و قسمت عرض بافت من هم 18 سانت شده. خب همونطور که گفتم این خیلی به سلیقه خودتون بستگی داره به صورت چشمی. خب ببینید، یه طرف پترنمون این قسمت ها تو رفته است، یه طرف پترن این قسمت ها برجسته است که ما این قسمت رو برای روی بافتمون در نظر میگیریم. نکته مهمی که باید بهش اشاره کنم که دقت بکنید این هستش که بافتی که انجام میدید انتهای این رج ها باید بافت حبابی و گندمی تشکیل شده باشه و کارتون رو زمانی متوقف کنید که توی این بافت تو این رج هست، یعنی رج 4 داره تکرار میشه. رج 1 و 2 اگر اینجا پای کوتاه باشه، وقتی بخوایم به این قسمت وصلش کنید اینجا 4 رج پای کوتاه خواهیم داشت. پس حتما دقت کنید که این طرف ابتدای رجمون اینجا ما 2 رج پای کوتاه داشتیم دیگه، به این که وصل بشه این قسمت ها این شکلی بین این دوتا پر خواهد شد. خب من باید بافت رو به هم وصل کنم، نخم رو که قطع نکردم. خب اینجا قسمت بیرونی بافت هست و اینطوری این قسمت بیرونی رو اینطوری داخل میذاریم و از پشت بافت رو باید وصل بکنیم. خب ببینید این پایه آخر رو که بافت زدم میام و یه دونه زنجیره میزنم و برای بافتمون این زنجیره رو رها میکنم توی لوپ پشتی این پایه و لوپ پشتی این زنجیره اول. ببینید زنجیره رو گفتم طوری ببافید که این شکلی گندمیش دیده بشه نسبتاً. ببینید این گندمیه. خب و من توی لوپ پشتی قلابو وارد میکنم، نخ و در میارم، بست میزنم توی این پایه لوپ پشتی. خب و توی زنجیره روبرو لوپ پشتی. و ببینید بچه ها، پایه هایی که این طرف دارید توی رج آخر بافت زدید یه ذره این گندمی هاش بزرگتر از این قسمت، اشکالی نداره. شما اگر درست پایه ها رو روبروی هم قرار بدین در انتها بافتتون بالا پایین نمیشه، چون تعداد پایه هاتون فرق نمیکنه، فقط یه ذره اندازش متفاوته. ببینید توی این راحت قلاب وارد میشه، اما برای این باید یه ذره قلابو با سختی وارد بکنید، اون هم به خاطر اینکه زنجیره داشتیم. خب پس دلیلش این هستش. خب من دونه دونه این پایه ها رو به هم بست میزنم به این شکل و بعد برمیگردم و بقیه کار رو بهتون میگم چه کار کنید به این صورت. بعد از اینکه اتصال رو انجام دادید، ببینید بچه، با اینکه اینجا این پایه های ذره گندمی هاش درشت‌تر بود و این قسمت گندمی ها خیلی کوچولوتر بود به خاطر اینکه زنجیره بود، ولی بالا پایین نشد و کامل به هم متصل شد. خب من این نخی که اینجا آخرین
بست رو زدم رو قطع میکنم. حدود 60 سان 70 سان از نخ رو نگه میدارم. این نخ رو به این پای با این نخ گره میزنم که فقط این نخ اینجا مهار بشه. و الان میام و از همین قسمتی که پشت هست سوزنم رو میام اینجا و نخ و سوزن و قسمت پایین کار رو جمع میکنم به این ترتیب. ببینید به این صورت من این باف رو اینجوری سوزن رو وارد میکنم و به صورت کوک کار رو میخوام جمع کنم. خب به این ترتیب. خب تا جایی که همون قسمت اول بود میام و این باف رو جمع میکنم و اگر دلتون بخواد میتونید کوکش بزنید ولی کامل جمع میشه. اگه دلتون بخواد میتونید این قسمت رو برای قسمتی که اون چوب دارچین رو وارد میکنید استفاده کنید. خب فرقی نمیکنه. حالا من این کار رو برمیگردونم و سوزن رو از وسط میارم بیرون که بعد میخوام کار رو با دوخ بزنم نخم داخل گیر نکن. فعلا لابلای الیاف. خب ببینید بچه ها این قسمت کدوشو الان ببینید چه قشنگ کلاهه. یعنی اگر شما همین باف رو برای سر یه بچه با همین سایز بذارید خیلی کلاه خوشگلی. اینجا یه پمپم وصل میکنید و میشه کلاه. خب و اینکه حالا بهتون سبد این مدلم تصمیم دارم آموزش بدم. حالا اگر این مدلی نشد یه مدل دیگه، ولی خب شما میتونید از این مدل و آموزشی که برای سبد قراره براتون بذارم هم استفاده بکنید. خب من از این الیاف دارم که اسمای مختلف داره. الیاف لایکو بهش میگن، پولیش بهش میگن، اسمای دیگه هم داره الان حضور ذهن ندارم. اینها رو یه ذره از هم باز میکنم و اینطوری وارد کدو میکنم. نکته ای که از کدوتون رو خیلی پر و شق و رق نکنید. کدو باید پخ باشه به اصطلاح، یعنی اینجوری باشه. اگر بخواد خیلی مثل توپ بشه اصلا اون حالت حس و حال کدو رو نداره. برای همین شما سعی کنید که در حدی پرش بکنید که وقتی خواستید اینو جمع بکنید ببینید چقدر بامزه شد. بتونید یه کدو داشته باشید که نه خیلی پره نه خیلی خلوتی، ذره دیگه جا داره که من اینو پر کنم و بعد میام و قسمت بالا رو جمع میکنم. خب ببینید بچه ها، برای جمع کردن قسمت بالا از همین نخ استفاده کنید. فقط دقت کنید که حتما وسط این سوراخ و این حفره این نخ رو وارد کنید. از اینجاها وارد نکنید چون کارتون بد فرم میشه. خب از این قسمت وسط این سوزن رو من در میارم. خب و قسمت بالا رو هم جمع میکنم که هنوز تصمیم نگرفتم این قسمت قرار بالا باشه یا پایین. خب میام و به این صورت دقیقاً مثل کاری که برای قسمت پایین کار کردیم برای این قسمت هم میایم و این شکلی بافتمون رو جمع میکنیم. خب به این صورت خیلی بافت قشنگیه، خیلی آسونه، خیلی زود بافته میشه، آرامش بخشه، خیلی خوبه. حتما ببافیدش، حتما. با نخهایی هم که مثل نخهای اینطوریه خیلی شیک میشه. بچه یه ذره حالت موهر داره، با این هم خیلی شیک میشه. من فقط چون خیلی نخم کم بود نتونستم باف بزنم. فعلا انقدر نخ دارم از سالهای گذشته دارم با همونا باف میزنم. نخ جدید سعی میکنم نخرم چون که دوست دارم که سبک زندگی مینیمال داشته باشم و با زیاد خریدن و دپو کردن خیلی موافق نیستم. بچه ببینید چقدر قشنگ جمع شد. خب حالا که این جمع شد
شما میتونید اینجا یه چند تا کوک به صورت رفت و برگشت از این قسمت به این قسمت بزنید. اگر بخواید بیشتر جمع بشه میتونید این کار رو انجام بدید. ببینید توی این پایه ها همین قسمت هایی که نزدیک به وسط هست سوزنتون رو وارد کنید و به صورت رفت و برگشت چند تا کوک بزنید اگر دوست دارید. اگر هم نه فکر میکنید که این اوکی هست، همینطور اینجا نختون رو لابلای بافتتون مخفی کنید و کورش کنید به این صورت. خب اینم از کدوی خیلی خوشگل که شما برای تزیینش میتونید برگ ببافید، میتونید از برگ مصنوعی استفاده بکنید. خیلی کار خوشگل میتونید انجام بدید. بهتون قول دادم که آیتم های زیبایی برای پاییز بهتون آموزش بدم و این هم یکی از اون آیتم ها بود که دوست داشتم بهتون آموزشش رو بدم. خب بعد از اینکه نخش رو قطع کردید میتونید از چوب دارچین یا دارجیلینگ استفاده کنید و البته این خیلی بلنده، باید اینو کات کنم، کوچیکترش کنم و اینجا بذارم. بچه ها همونطوری که گفتم یک عکس خوشگل تو پینترست دیدم که شما میتونید این کدوها رو تو سایزهای مختلف ببافید و اولین دومین کدو رو چوب دارچین نزنید، اینطوری روی هم بذارید. ببینید چقدر قشنگ میشه. یا دو تا کدو رو هم بذارید و کدو دومیه رو چوب دارچین بذارید و اینها رو این شکلی دیزاین بکنید. مطمئنم که امسال دیزاین‌های خیلی خوشگل و متفاوتی رو برای خودتون، خونتون و حتی مخاطبینتون اگر پیج اینستاگرام دارید و فعال هستید درست میکنید و کلی حال و هوای پاییزی که این روزها هممون به این حال و هواهایی که خودمون ایجاد میکنیم برای خودمون نیاز داریم. و حتما بچه‌ها کار خوشگلتون رو ببافید، برای من عکس کار خوشگلتون رو بفرستید. این دارچین ها رو با چسب حرارتی بچسبونید مثل این قسمت. البته من یک کمی باید اینو کوتاه بکنم، البته این خوبه، اینو باید کوتاه بکنم و با چسب حرارتی میتونید بچسبونید. خیلی خوشگلن، خیلی دوست داشتنی هستن. اگر دلتون بخواد میتونید با برگ تزیینش کنید، برگ طبیعی یا برگ مصنوعی یا حتی برگ بافتنی که شبیه برگ کدو هستش. خلاصه که خیلی خوشحالم از اینکه آموزش‌های بسیار یونیک و جذابی در اختیارتون قرار میدم. حتما این بلوطی که آموزششو براتون گذاشتم توی کانال ببافید. قراره که یه آموزش فوق العاده دیگه در ادامه داشته باشیم. پس اگر کانال رو سابسکرایب نداری حتما سابسکرایب کن، زنگولش هم فعال کن که به محض آپلود شدن آموزش جز اولین نفرهایی باشی که این آموزش‌های نابو دریافت میکنی. خیلی دوستتون دارم. موفق و پایدار باشید.